سلام به همگی، خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. امروز در مورد تفاوت‌های فارسی نوشتاری و فارسی گفتاری صحبت می‌کنیم. قسمت اول رو چند ماه پیش داشتیم و امروز قسمت دومه. اگر قسمت اول رو ندیدین، براتون این بالا و پایین در قسمت توضیحات لینک می‌کنم. به نظر من این یکی از بزرگترین چالش‌های یادگیری زبان فارسیه و آموزش دادن فارسی. ولی امیدوارم که این درس کمکتون کنه که حداقل آگاه باشید که این تفاوت‌ها رو داریم. لازم نیست که حتما اینطور صحبت کنین، ولی باید بدونین که بقیه شاید اینطور صحبت کنن. مثلا در فیلم و سریال ایرانی یا من یا دوستاتون، فامیلاتون، آشناهاتون حالت گفتاری صحبت میکنن. پس گام اول اینه که شما آگاه باشین که بتونین بفهمین. بعد ذره ذره خودتونم اینطور صحبت خواهین کرد. اگر عضو این کانال نشدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین و شروع میکنیم. خب یه دفتر و یه مداد بیارین که بتونین یادداشت کنین، ولی برای اعضای ماهانه این کانال این درس رو آماده کردم و به صورت PDF میتونین دانلود کنین. خب شروع میکنیم. معمولاً کلماتی که آن دارن به فارسی گفتاری آن میشه اون. چند تا مثال ببینیم. rain باران بارون right? آن میشه اون. bread نان نون. party مهمانی مهمونی. شاید شنیدین که بعضیا به شهر تهران میگن تهرون. من میگم تهران. dear جان جون. Iranian ایرانی ایرونی. there آنجا اونجا. Our class, or this is for all plural possessives. کلاسمان کلاسمون. or some verbs like I know. میدانم میدونم. این کلماتی که آن دارن که میشه اون زیادن. حالا شما بگین. من حالت نوشتاریشو میگم، شما حالت گفتاریشو. easy آسان. آسون. house خانه. خونه. cheap ارزان. ارزون. kind مهربان. مهربون. their car ماشینشان. ماشینشون. آفرین. فقط یادتون باشه که این 100% نیست. خب مثلا میگیم رستوران. خب آن داره ولی نمیگیم رستورون، میگیم رستوران. یا مثلا ماه آبان، نمیگیم آبون، آبان. یا سر خان، نمیگیم خون. اگر بگیم خون میشه blood. و وقتی آن برای جمعه نمیگیم اون. مثلا women زنان، نمیگیم زنون، میگیم زنان. ولی وقتی صفت زنانه میتونیم بگیم زنونه. مثلا لباس زنونه. اگر شک دارین بگین آن. خب همینطور بعضی از کلماتی که آم دارن میشن اوم. ولی این خیلی
کمتر رایجه و به نظر من فقط برای یک کلمات خاصیه. مثلا calm، آرام، آروم. almond، بادام، بادوم. Or some verbs. He, she, it came. آمد، اومد. The rooftop، پشت بام یا پشت بوم. یه منطقه تهران هم هست که بهش میگیم بام تهران، ولی من نشنیدم بوم تهران. معمولا میگن بام تهران. خب نکته بعدی، برای افعال زمان حال برای او he, she or it شناسه اد میشه ا. مثلا he, she, it eats. میخورد، میخوره. He, she, it works. کار میکند، کار میکنه. حالا شما بگین. He or she calls. زنگ میزند، زنگ میزنه. He, she or it sees. میبیند، میبینه. He or she is learning Persian. فارسی یاد میگیرد. فارسی یاد میگیره. آفرین. برای کل زمانهای دیگه شناسه شما which is plural or formal you شناسه اید میشه این. So you ate, this is in the past tense. خوردید، خوردین. Or as an imperative, eat. بخورید، بخورین. و آنها شناسه اند میشه ان. Past tense, they didn't eat. نخوردند، نخوردن. Present tense, they eat. میخورند، میخورن. حالا شما بگین. They live in Shiraz. شیراز زندگی میکنند. شیراز زندگی میکنن. Did you, formal or plural, take a picture? عکس گرفتید؟ عکس گرفتین؟ Speak. صحبت کنید. صحبت کنین. They arrived home. خونه رسیدند. خونه رسیدن. و اینجا هم گفتم خونه، نگفتم خانه. خب وقتی ها برای جمع داریم، اگر صدای قبل از ها یه حرف بی صدا باشه، ه رو تلفظ نمی کنیم. خب پس ها میشه آ. مثلا پسرها. ر حرف بی صداست. بنابراین میگیم پسرا. Right? پسرها، پسرا. The boys. خانومها، خانوما. Ladies. Men. مردها، مردا. Clothes. لباسها، لباسا. Shoes. کفشها، کفشا. ولی اگر قبل از ها صدای آ یا ا باشه، ه رو تلفظ می کنیم که تلفظش راحت تر باشه. این قانون نیست و شاید اگر یک کسی داره خیلی تند صحبت میکنه شاید ه رو
نگه ولی یکم با تلفظش کمک میکنه. مثلا tomatoes گوجه ها right گوجه پس گوجه یکم سخته میگیم گوجه ها. or maternal aunts خاله ها right خاله ها میشه ولی خاله ها شاید راحت تر باشه. dads باباها gyms باشگاه ها. حالا شما بگین. singers خواننده ها right چون خواننده ها. girls دخترا. friends دوستا. acquaintances آشناها. آفرین. از آخرم حالت گفتاری رایج ترین افعال رو در زمان حال یاد بگیرین. مثلا to go رفتن. میروم میرم I go. So present stem rav becomes r. To say گفتن میگویم I say میگم. Right, so the present stem گوی becomes g. دادن to give میدهم میدم. So the present stem ده becomes d. شدن to become میشوم میشم. So the present stem shav becomes sh. آمدن to come میایم میام. So the present stem I becomes a. آوردن to bring میآورم میارم. So the present stem آور just becomes آر. اینم از درسمون. امیدوارم که مفید بود. یادتون نره که اعضای ماهانه این کانال میتونن این درس رو به صورت PDF دانلود کنن. اگر این درس کمکتون کرد لطفاً دکمه لایکم بزنین. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردین. فعلا تا درس بعدی. خدا نگهدار.